خب توی ویدیوهای قبلی من در مورد استراتژی و مارکتینگ و ایده گفتم. حالا ما برای اینکه بالاخره وارد کار بشیم نیاز به یک اسم هم برای کسب و کارمون داریم. توی این ویدیو میخوام در مورد 5 نکته مهم توی انتخاب اسم صحبت بکنم و بگم که چطوری میتونیم برای کسب و کارمون اسم مناسب پیدا کنیم. سلام، من رضا توکلی ام و امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی قسمت جدید فوربو میخوایم بریم سراغ اسم کسب و کار. قسمت‌های فوربو مکمل هم دیگن. واسه همین ممکنه که من ارجاع بدم به یک موضوعی که قبلا در موردش صحبت کردم. به همین خاطر حتما کانال رو دنبال داشته باشید و ویدیوهای قبلی و ویدیوهای بعدی و چیزایی که این بالا میاد و این پایین توی دیسکریپشن میاد رو بهشون توجه بکنید. توی فصل 7 پادکستم توی هر قسمت داستان یک کسب و کار رو بررسی میکنم که اگر دوست داشتید توی اپ‌های پادکست مثل کست باکس و اپل پادکست و اینا میتونید فوربو رو سرچ بکنید و پیداش بکنید. لینکاش هم در قسمت توضیحات گذاشتم. خب بریم سراغ اسم کسب و کار. اسم کسب و کار ما اولین چیزیه که هر کسی باهاش مواجه میشه. قبل از اینکه اصلا خیلی‌ها بدونن شما دارید توی کسب و کارتون چی کار میکنید، اسم برند شما رو میشنون، اسم کسب و کارتون به گوششون میخوره و خیلی خوبه که ما بتونیم یک اسم خوب رو برای ایده‌ای که داریم گوش کار میکنیم پیدا بکنیم. یه نکته رو هم توجه داشته باشید. خود اسم کسب و کار به تنهایی قرار نیست برای ما کاری بکنه. یعنی عامل موفق شدن یا نشدن کسب و کار ما نمیتونه باشه. ولی یه اسم خوب باعث میشه که کسب و کارمون جذاب‌تر به نظر برسه. حالا اسم خوب چیه؟ اسم خوب یعنی چی؟ اسم خوب به نظر من باید 3 ویژگی اصلی داشته باشه. یعنی شما الان برای هر کاری که میخواید بکنید هرچی اسم به ذهنتون رسیده رو باید بذارید وسط و با این نکاتی که میگم به نوعی اونا رو متر بکنید و ببینید که مناسب هستن یا نه. ویژگی اول کوتاه بودنه. سعی کنید اسمهایی رو پیدا بکنید که کوتاه هستن، تک کلمه ایان. اگر دقت کنید اسم خیلی از کسب و کارهایی که ممکنه همین الان به ذهنتون برسه کسب و کارهایی هستن که اسم تک کلمه‌ای دارن. اپل، گوگل، تسلا، نایکی. این کوتاه بودن عامل مهمی توی به خاطر سپرده شدن اسمه. در واقع این 3 نکته که دارم میگم و اینجا میخوام بهشون اشاره بکنم در نهایت باعث میشن که ما به اسمی برسیم که راحت‌تر به خاطر سپرده میشه و آدم‌ها درست یادشون میمونه. پس اگر یه سری اسم برای کسب و کارتون توی ذهنتون دارید جلوی اونایی که کوتاه هستن و ترجیحاً تک کلمه‌ای هستن فعلا یه تیک بزنید. ویژگی دوم تلفظ آسون اسمه. این ویژگی به مورد قبل هم مربوط میشه. طبیعتاً اگر اسم کوتاه‌تری انتخاب بکنیم تلفظش هم آسون‌تر میشه. ولی به صورت کلی یه سری حروف هستن که ممکنه تلفظ رو برای ما سخت بکنن که بهتر ازشون استفاده نکنیم. مثلا توی زبان فارسی حروف گ، چ، خ، ژ اینا حروفی هستن که میتونن یه ذره کار ما رو سخت بکنن. توی انگلیسی هم مثلا Q یا X مثلا تلفظشون ممکنه یه ذره سخت باشه. برعکسش یه سری حروف صدادار هستن که میتونن تلفظ ما رو راحت تر بکنن. هرچی کلمه ساده تر باشه تلفظش هم ساده تر میشه و هرچی تلفظ ساده تر باشه سریعتر به خاطر سپرده میشه. یه بار کسی اسم کسب و کار ما رو شنید یادش میمونه که چی بود. ویژگی سوم ارتباط معنایی با موضوع کسب و کاره. همونطور که گفتم یکی از فاکتورهای اصلی انتخاب اسم برای ما باید این باشه که کسایی که اون رو میشنون راحت یادشون بمونه. جدا از این مورد باید بتونن یه درکی از کلمه هم پیدا بکنن، مفهوم اون کلمه رو بتونن ارتباط بدن به موضوع کسب و کار ما. اینطوری باز هم یه مرحله توی به خاطر سپردن اسم جلو میرن. پس ما بهتر کلمه هایی رو برای اسم کسب و کارمون انتخاب بکنیم که یه ارتباط موضوعی به کاری که داریم انجام میدیم داشته باشن. آدما بتونن وقتی اسم کسب و کار ما رو میشنون یه ذهنیتی نسبت به کاری که ما داریم انجام میدیم پیدا بکنن. یه نکته اینجا اضافه بکنم، شاید الان اسم یه سری کسب و کار توی ذهنتون بیاد که لزوما ارتباطی با کاری که دارن انجام میدن ندارن یا اصلا یه اسم خاصی داشته باشن که معنای دقیقی از قبل نداشته. این درسته. این ارتباطی که میگم میتونه بعدن هم ساخته بشه، یعنی با مارکتینگ و پیار بعدن میشه داستانهایی رو برای اون اسم روایت کرد که این ارتباط معنایی شکل بگیره، یه داستان یه ارتباطی ایجاد بشه. نکتهش اینه که کسب و کارها معمولا این کار رو دارن انجام میدن، یعنی سعی میکنن بین اسمشون و کاری که دارن انجام میدن این ارتباط رو
ایجاد بکنم. پس یعنی این نکته مهمیه. پس ما هم اگر برای کسب و کارمون از همون اول اسمی رو انتخاب بکنیم که ارتباط داشته باشه با موضوع کسب و کارمون، میتونیم از همون اول کار در واقع یه قدم توی اسم کسب و کارمون جلو باشیم. حالا بریم سراغ راه‌های پیدا کردن اسم. اولین چیزی که میتونه به ما کمک بکنه توی پیدا کردن اسم، شناخت بخش‌های مختلف کسب و کارمونه. توی ویدیوی مربوط به ایده اشاره کرده بودم که مهمترین چیز برای شروع علاقه به اون حوزه کسب و کاره. خب حالا اگر ما علاقه داشته باشیم به اون حوزه، طبیعتاً در مورد شناخت هم پیدا میکنیم، مطالعه میکنیم، تحقیق میکنیم، یاد میگیریم و این کمک میکنه که با همه بخش‌های اون حوزه به خوبی آشنا بشیم. حالا این ارتباطش با اسم چیه؟ وقتی ما همه زیرشاخه ها و بخش های مختلف یه موضوع رو بشناسیم، راحت تر میتونیم اسم در مورد اونا پیدا بکنیم. مثلا شما یک کسب و کار خیاطی رو میخواید شروع بکنید، خب دنبال اسم برای اون میگردید. اگر فقط کلمه خیاطی، موضوع خیاطی در واقع توی ذهنتون باشه، انگار فقط دارید از یک راه به پیدا کردن اسم فکر میکنید. اما اگر شناخت نسبت به بخش‌های مختلف خیاطی داشته باشید، اسم روش‌های دوخت رو مثلا بشناسید، اسم پارچه‌های مختلف، جنس‌های مختلف رو بشناسید و باشون آشنا باشین، یا لوازمی که داره، میتونه چیزای دیگه‌ای هم توی ذهنتون بیاد. اینطوری با دایره لغات خیلی کاملتری به سراغ اسم میرید و اصلا شاید اسم انتخاب بکنید که دقیقاً اسم یکی از موضوعات در واقع مرتبط با همون حوزه باشه. مثلا توی همین مثال خیاطی شاید اسم یک جنس خاص پارچه رو بتونید برای کسب و کارتون انتخاب بکنید. همینطوری میشه، یعنی مشخصاً بیاید اسم یکی از اون چیزهایی که به کسب و کارتون مربوط میشه رو انتخاب بکنید به عنوان اسم کسب و کار. همین که میتونید از طریق اون بخش‌های مختلف راه‌های جدید پیدا بکنید برای فکر کردن به اسم‌های دیگه. یکی دیگه از راه‌های پیدا کردن اسم، استفاده از فرهنگ لغته. توی فصل 7 پادکست فوربو که داستان کسب و کارها رو مرور میکنم، چندین بار به فرهنگ لغت برای انتخاب اسم اشاره کردم. فرهنگ لغت رو باز میکردن، همینطوری ورق میزدن و تا به یه اسمی برسن که توجهشون رو جلب بکنه. اگر دنبال یه سری اسم خاص هستید که کمتر استفاده شده باشه، میتونید از این روش استفاده بکنید. پیشنهادی که من دارم و ازش برای انتخاب اسم فوربو هم انتخاب کردم، فرهنگ لغت‌های خارجیه. یعنی برید دنبال معادل یک کلمه توی زبان‌های مختلف. اگر یه اسمی رو مد نظر دارید که مثلا توی زبان فارسی استفاده شده، میتونید برید ببینید که اون کلمه توی زبان‌های دیگه چه معنایی داره، چه کلمه‌ای واسش استفاده شده و اگر آوای خوبی داره، تعداد حروف کمی داره، کلمه کوتاهی، تلفظش راحته، میتونید ازش استفاده بکنید. من برای فوربو دنبال معادل کلمه باهوش توی زبان‌های مختلف رفتم و توی دیکشنری کالینز به معادل باهوش توی زبان ایتالیایی رسیدم و فوربو رو اینطوری انتخاب کردم. با چت جی پی تی هم میتونید اسم برای کسب و کارتون پیدا بکنید. من توی قسمت 105 پادکست فوربو یه دور با چت جی پی تی برای پیدا کردن اسم کار کردم و پرامپت های مختلف رو در واقع سعی کردم با پرامپت های مختلف یه اسم خوب رو پیدا بکنم که اگر دوست داشتید میتونید و اگر دوست داشتید از چت جی پی تی استفاده بکنید، پیشنهاد میکنم که اون قسمت رو بشنوید. قسمت 105 پادکست فوربو که لینکش هم در قسمت توضیحات هست و میتونید از طریق لینک هایی که توی توضیحات هست پادکست رو پیدا بکنید و اون رو بشنوید. در نهایت بعد از این 5 نکته‌ای که گفتم، اسمای مختلف رو کنار هم بذارید، نظر بقیه رو هم در موردش بپرسید، بالا پایین بکنید و سعی کنید با اون فاکتور به خاطر سپرده شدن که لازمش میشه کوتاه بودن و تلفظ آسون و بعد ارتباط معنایی با موضوع کسب و کار، بهترین اسم رو برای خودتون پیدا بکنید. اگر دوست داشتید بازم در مورد اسم کسب و کار ویدیو بسازم، حتما توی کامنت ها بهم بگید. اگر این قسمت هم براتون مفید بود، خوشحال میشم که اون رو لایک بکنید و برای دوستانتون هم بفرستید. من رضا توکلی ام و مرسی که تا انتها به این ویدیو نگاه کردید.